سلام دوستان خوبم. امیدوارم همگی در صحت و سلامت باشین. چهارمین قسمت از دنیای جالب و پر رمز و راز داستان‌های ضرب‌المثل‌های زبان و ادبیات کهن فارسی رو با هم گوش میدیم. چشم‌های زیباتون رو به دنیای روزمرگی ببندین و یه نفس عمیق بکشین. همراه با تنفس نور و آرامش رو در روحتون جاری کنید. فارغ از دغدغه ها دل بسپرین به دنیای جذاب قصه ها و جرعه آرامش رو به خودتون هدیه بدین. من سودابه هستم و با افتخار همراه شما هستم. لطفاً تا انتهای داستان من رو همراهی کنید. این ضرب‌المثل: خر ما از کرگی دم نداشت. یکی بود یکی نبود، زیر گنبد کبود یه دهی بود به اسم کجراه آباد. چرا اسمش این بود؟ چون هر کی تو این ده یک کاری میکرد که به حقش برسه، تهش جریان یه جور دیگه ای از آب در میومد و هر بار گرهی که باز نمیشد بماند، تازه گره جدیدی هم رو گره های قبلی اضافه میشد. بریم ببینیم این بار جریان از چه قراری بود. در این ده مردی زندگی میکرد به نام مشرحمت که خیلی آدم خوشقلبی بود و زود باور و یه جورایی هم ساده دل. مشرحمت هر کی بهش میگفت یه قرون قرض بده، نمیپرسید واسه چی، فوراً بهش میداد و همین سادگی آخر سر کار دستش داد. تا اینکه یه روزی رسید که دخلش خالی شد. گاوش مریض شد، زنش همش غر میزد. حقم داشت، زندگی خرج داره، بچه ها نیازایی دارن. اینجا بود که اون فهمید دیگه وقتشه بره طلباشو پس بگیره. رفت سراغ دفترچه‌ای که هرچی پول به دوست و آشنا داده بود اونجا یادداشت کرده بود. دفترچه‌شو برداشت، رو جلد دفترچه نوشته بود دفترچه مهربانی ها. صفحه اول رو نگاه کرد، چشمش افتاد به نفر اول، صابر ترشی فروش. یادش اومد که 120 تومان ازش طلب داشت. مشرحمت با قاطعیتی مثال زدنی کلاهشو برداشت و کفشاشو به پا کرد و راه افتاد طرف مغازه صابر. وارد مغازه شد. سلام صابر جان، اومدم بگم اون 120 تومن که 2 سال پیش ازم گرفتی وقتشه که پس بدی، من واقعا لازمش دارم. صابر گفت کدوم پول؟ من از تو. اوه مشتی تو حتما با یکی دیگه اشتباه گرفتی. رحمت یه دفعه جا خورد و گفت صابر جان دفتر دارم، شاهدم دارم، شاهدم ننه قمره. صابر زد زیر خنده و گفت ننه قمره؟ ننه قمر که پارسال مرد. مشرحمت قاطی کرد و گفت پس نمیدی نه؟ و اومد به سمت صابر. صابرم از ترس شروع به فرار کرد. رحمتم با همون پاهای دردناکش افتاد دنبالش. خلاصه بگم براتون، صابر فراری از دیوار همسایه پرید بالا. این خونه‌ای بود که بابا رستم، پیرمردی نحیف، وسط حیاط زیر درخت توت نشسته بود.
پیرمرد که سالها با روماتیسم و فشار خون و دردای مزمن مختلف زندگی کرده بود، از شوک دیدن ناگهانی صابر ترسید و سکته کرد و به رحمت خدا رفت. صابر که دید بازم خرابکاری کرده، از روی دیوار دوباره پرید و فرار کرد. پسرای بابا رستم که دیدن پدر عزیزشون به رحمت خدا رفته، خیلی ناراحت شدن و به جمع تعقیب کننده ها پیوستن و گفتن بگیرین این ظالمو، پدر عزیزمونو کشت. صابر بیچاره به سمت دشت فرار کرد. اونجا دید چند تا پسر داشتن یه اسب چموشو وادار میکردن که وایسه و این اسبم داشت از بندش در میرفت. یکی از پسرها داد زد داداش کمک کن بگیریمش. صابرم که فقط میخواست رد بشه یه سنگ برداشت انداخت به طرف اسب. سنگم صاف خورد تو چش اسبه. اسب شیهه‌ای کشید و افتاد زمین و یه چشمش نابینا شد. صاحب اسب خیلی ناراحت شد و جا خورد. گفت چی کار کردی؟ چشم اسب منو کور کردی. اونا هم به تعقیب کننده ها اضافه شدن. حالا دیگه 3 گروه دنبال صابر میگشتن. صابر دوباره برگشت تو ده. از میدون رد شد. دید چند تا جوان دارن سعی میکنن یه خری رو از زمین بلند کنن. خر مثل مجسمه چسبیده بود به زمین و تکون نمیخورد. یکی گفت داداش بیا کمک کن، این خره بلند نمیشه، 2 ساعته که ما رو معطل کرده. صابرم بی حوصله رفت و دم خر رو گرفت و کشید. یه دفعه پق، دم خر کنده شد. صاحب خر گفت ای وای، خر منو چی کار کردی؟ خر بیچاره بیدم شد، حالا من چی کار کنم؟ خلاصه 4مین دستم اضافه شد به تعقیب کننده های صابر. کلن اون روز بدبیاری صابر بود. آخرش صابر نفسش بند اومد، افتاد کف بازار روستا. همه جمع شدن و گرفتنش، طناب آوردن، دستاشو بستن، بردنش پیش قاضی. قاضی حکیم القضات مردی چاق و سیبیلو با یه عادت عجیب بود. به جای حکم دادن اونقدر پرچونگی میکرد تا مردم از شکایتشون بگذرن. همین که صابر رو دید چشمکی زد. صابرم یواشکی اشاره‌ای کرد، یعنی اگه کمک کنی سهمت محفوظه. قاضی گفت بیا ببینم کی شکایت داره. اولش مشرحمت جلو رفت. آقای قاضی 2 سال از من قرض گرفته، حالا پول منو نمیده. قاضی گفت سندی، قباله‌ای، مدرکی چیزی داری؟ بله دفتر دارم. دفتر که سند رسمی نیست. شاهد داری؟ شاهدم ننه قمره که عمرشو داده به شما. قاضی خنده‌ای کرد و گفت مرده؟ پس بفرما بیرون، شکایتت از اول باطله. نفر بعدی بیاد جلو. بعد پسرای بابا رستم جلو اومدن. گفتن این ظالم از رو دیوار بی اجازه پریده تو حیاط خونه ما و بابامونو به کشتن داده. قاضی گفت چند سالش بوده؟ پسرای بابا رستم گفتن 80 سال.
قاضی هم نامردی کرد و گفت خودش پای مرگ بوده، این فقط سرعتشو بیشتر کرده. اگرم دیه میخواین، این مرد 30 سالشه، باید 50 سال دیگه صبر کنین تا همسن پدر مرحوم شما بشه و بعد دنبال قصاص باشین. بعد از اینا نوبت به صاحبان اسب رسید. با عصبانیت اومدن جلو و گفتن این بی‌انصاف عوض کمک کردن زد و چشم اسبمونو کور کرد. قاضی این بارم با بدجنسی گفت خب اسبتون رو 2 نیم کنیم تا 2 نیمه رو کامل با هم مقایسه کنیم، معلوم بشه راست میگین یا نه. صاحبان اسب که گفتن این چه حکمیه، دیدن هوا خیلی پسه، گفتن نه ما رفتیم و از شکایتمونم صرف نظر میکنیم و دیگه هم نمیخوایم. آخرش نوبت رسید به صاحب خر. قاضی گفت تو هم بگو ببینم چته، اگه ادعایی داری الان وقتشه. مرد نگاهی به قاضی انداخت، بعد به صابر، بعد به جمعیت، نفسی کشید و گفت زنده باشی جناب قاضی، ولی من شکایتی ندارم. اصلا میدونی چیه؟ خر من از کرگی دم نداشت. و اینو گفت و تو همون لحظه لابلای جمعیت گم شد و رفت به زندگیش. قاضیم زیر لب پوزخندی زد و گفت خب جلسه تمومه، همه برین دنبال زندگیتون و بدونین که بعضی وقتا بند کردن به چیزی که از اول خراب بوده باعث میشه فقط خودتون رو تو درد سر بندازین، چون خر بعضیا از کرگی دم نداشته. این شد که مردم هر جایی که کسی دنبال گرفتن حق خودش رفته و نه تنها به حقش نرسیده بلکه بدهکارم شده و مجبور شده قضیه رو رها کنه، این ضرب المثل رو به کار میبندن که میگن خر ما از کرگی دم نداشت. خب دیگه عزیزانم، وقت استراحت رسیده. چشمان زیباتون رو ببندین و با دلی آرام به یک باغ زیبا با شکوفه های صورتی گیلاس فکر کنید و آسوده بخوابید. تو ویدئوی بعدی منتظر نگاه گرم و پرمهرتون هستم. تا داستانی دیگه، تنتون سالم، شبتون آروم و دلتون خوش.